درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز در خدمت دو یار گرامی و دو دوست گرامی هستم که با هم فعالیت‌های رسانه‌ای هم داشتیم. دکتر نوذری و پدر هومر گرامی رو با هم داریم. با هم یک گفتگوی سه نفری خواهیم داشت در خصوص فعالیت‌های خستگی ناپذیر و درخشان هومر آبرامیان که برای فرهنگ ایران و ایران انجام داده. میریم پیش دوستمون و گفتگومون رو آغاز میکنیم. درود بر شما. درود و سپاس بیکران. درود بر شما و درود بیکران به دوست بسیار بسیار ارجمندم پروفسور حسام نوذری گرامی که برای من به راستی مایه نازش و سربلندی است که در کنار چنین بزرگمردی و به ویژه در کنار شما که با هم باشید باشم و با هم زمانی رو بگذرانم. سپاس از اینکه این برنامه رو فراهم آوردید. درود بر شما هومر گرامی و افشین گرامی. چقدر مایه افتخار من هست که در خدمت هر دوی شما باشم. واقعا چه روز خوبی برای من هست امروز. از صمیم قلبم این رو میگم. هومر واقعا شخصیتی است بی همتا، شخصیتی است بی نظیر و من حس میکنم که در ایران پیروزی دم دست ماست، پیروزی در دسترس ماست و ما در نبرد با خرافات هستیم با یک اردنگی ملی و چه نقش بزرگی هومر بازی کرده برای یاری دادن به دختران ما به ویژه و پسران ما برای انجام دادن این اردنگی ملی. چون زمانی که شما به نبرد با خرافات میرید نیازمند به یک آلترناتیو واقعا هستید تا جایگزین اون بشه. خرافات صده هاست که در میهن ما جا گرفته و هومر اون آلترناتیو رو به ما داد واقعا که شاهنامه است. من بارها به شما گفتم افشین گرامی که به راستی شاهنامه جان ایران است. شاهنامه شناسنامه ماست و ما با شاهنامه آشنا نبودیم. ما با تاریخ میهن خودمون قهر بودیم و هومر به ما یاد داد که وظیفه هر ایرانی است، تمام فرزندان ایران، که با تاریخ ایران آشنا بشن و همین واقعا الهام بخش خود من شد که پل بزنم به تاریخ ایران، به شاهنامه و به پیش از اون، به پیش از هخامنشیان، اشکانیان و ساسانیان و دیدم که واقعا چه تاریخ باشکوه این سرزمین داره. برمیگرده به 85,000 سال پیش اگر نگاه کنیم به فلات ایران، به فلات بزرگ ایران و بعد حدود 60-65,000 سال پیش اگر سری بزنیم به کوههای زاگرس. به هر حال نمیخوام سرتون رو درد بیارم، فقط میخوام به شما بگم که چقدر خوشحال هستم که در خدمت هر دوی شما هستم و چقدر مایه افتخار من هست که در خدمت هومر بزرگ باشم. به همچنین سپاسگزارم ازتون. من از نظر خودم به هر حال تو این مدتی که کار میکردیم من خیلی اول تو اخبار و سیاست و اینجور چیزا بودم، بعد دیدم نه یه چیزی کمه اینجا برای اینکه یه هویتی ما میخوایم. این هویت ایرانی اصلا یعنی چی؟ آیا وقتی میگیم ایران یعنی مرزهای ایران فقط همین کوها و دشت و مثلا دریاهاشه، یا اینکه نه یه چیز دیگه ایه؟ چون اینا همه جای دنیا هست. هویت هر کشوری، هر ملتی توی فرهنگشه و توی تاریخشه و وقتی که مخصوصا اومدم آمریکا دیدم که همین تاریخ چند صد ساله رو چقدر بهش پر و بال میدن و چقدر راجبش صحبت میکنن، فیلم میسازن راجبش تو مدرسه این ور اون ور، چقدر مهمه این تاریخ. و بعد متوجه شدم که پس ما باید این هویت رو زنده کنیم و چقدر وقتی میری سراغ ایران میبینی که چقدر عمیقه، چقدر زیباست، چقدر قشنگه، چقدر طبیعی، با طبیعت منطبق این فرهنگ ایران و برای همینم ماندگار و جاودانه است. برای همینه که ایران هم واقعا سرزمین جاویده، به خاطر این فرهنگ است و این فرهنگ باید شناسونده بشه. دقیقا شما درست اشاره کردین، ما فراموش کرده بودیم این فرهنگو، حالا به خاطر آموزش غلط بوده، شیوه یا همین حاکمیت اسلام بر کشورمون به نظر من صدمه بزرگی زد به ایران و این شد که یه تعداد معدودی واقعا آدم رفتن دنبال این که این فرهنگ رو پیدا کنن و اینو بشناسونن به بقیه و به نظر من هومر یکی از اون بگم دورهای گرانبهایی هستش که این کار رو انجام داد به نحو عالی، یعنی به یه ورژن خودش رو در حقیقت آورد و این واقعا شایان ارزش‌گذاری بیشتر از این حرفا هست. یعنی کاری که هومر کرد خیلی خدمت بزرگی بود به همه ایران و ایرانیان
و باید که بیشتر از اینا ازش تقدیر بشه و خواستم که من یه برنامه‌ای بذارم با ایشون و در مورد فعالیتش صحبت کنم. با شما در میون گذاشتم، دکتر نوذری گفتن که بذاریم با هم صحبت کنیم راجبشون، بس یه برنامه 3 نفره داشته باشیم. و حالا من دیگه میسپارم میکروفون به خود هومر تا هومر هم اگر نظری داره، اگر صحبتی داره و به ما بگه که چی شد اصلا افتاد دنبال ایران، برای چی اصلا رفت دنبال فرهنگ ایران، چی دید توش، از کجا شروع شد. یه ذره بر ما اینو حسام باز کن، خوشحال میشیم بشنویم. نخست از اینجا بیاغازم که شاهنامه ما هم رزمنامه ماست و هم بزمنامه ماست. یعنی رزم و بزم همیشه با هم هست. ما در هر جنگی پیش از که جنگ رو بیاغازیم و همینجا بگویم که هرگز هم آغازگر هیچ جنگی نبوده ایم، بلکه هرگاه که دشمن بر ما تاخته است جنگ را آغازیده ایم، ولی پیش از آغاز جنگ بزم ساخته ایم، بزم و میگسار. در کنار این رزم بزم همیشگی است. اینجا هم امروز شما دو تن بزمی برپا کردید. امروز ما در بزم نشستیم، بنابراین اون جامعه رزم کنار می نهیم، اندکی کوتاه زمانی و به بزم می نشینیم. این یک نکته. نکته دیگر این که افشین گرامی درباره جانمایه ایران سخن گفتی، یا به گفته خودت هویت ایرانی. ببینید، همان گونه که جسم و تن با همند و با همند که زندگی رو پدید می آورند، چرا که تن بی جان لاشی بیش نیست، لاشی که نمی توان حتی آن را نگهداری کرد و هرچه زودتر یا سوزاند یا به خاکش سپرد، وگرنه بوی گندش جهان را می گیرد. همون تنی است که تا پیش از اینکه جان از او جدا بشود یک باشندگی بسیار ارزشمندی بود، ولی همین که جان از او جدا گشت هیچ نیست جز یک لاشی تباه که باید هر چه زودتر یا سوزاندش یا به خاک سپردش. جان بی تن هم در انگار هم نمی گنجد. یعنی چه؟ مگه می شود جان باشد ولی تن نباشد؟ ایران و شناسی ایرانی همین گونه با هم. ایران از درون مایه، از برون مایه که نگاه می کنیم، کوه است و جنگل است و خاک است و کویر است و همه هم یک از دیگر زیباتر. گمان نمی کنم در جایی از هیچ یک از سرزمین‌های جهان شما آن زیبایی ها که در کوه و دشت و صحرا و بیابان و گل و گیاه و جانور ایرانی و مردم ایران، مردم زن و مرد ایرانی، کودک ایرانی، شما هیچ زنی به زیبایی زنان در کردستان نخواهید دید. در شمال، در گیلان، مازندران، در اصفهان، در جای جای ایران. هیچ مردی به خوشتیپی مرد ایرانی در هیچ کجای جهان پیدا نمی‌کنید. من نمیدونم چرا. هیچ انگبینی خوشمزه‌تر و خوشبوتر از انگبین ایران پیدا نمی‌کنید. این که برون مایش، این اون جام هست یا اون تن، ولی بدون جان نمیتواند باشه. جانش چیست؟ جان این ایران فرهنگ ایران است، هستی شناسی ایرانی، بینش ایرانی، نگاه ایرانی به آسمان، به زمین، به هستی بخش و پیوند خود با جهان و با هستی و هستی بخش. این هست آن چیزی که ایران رو و فرهنگ ایران رو تکدانی می کند. از همین سراندیشه و از همین سرچشمه است که شما ببینید که پروفسور نوذری گرامی فرمودند که رفتن و تاریخ ایران رو کاویدن، بررسیدن. ولی پروفسور حسام نوذری گرامی، شما در هیچ کجای این تاریخ آیین بردهداری ندیدید. دیدید؟ ندیدید. چرا؟ چرا ایرانی هرگز بردهداری نکرد؟ چرا ایرانی هرگز در هیچ جنگی پس از پیروزی بر مردم اون سرزمین زنان اون سرزمین را برهنه به خیابانها نکشاند در حالی که دیگران کردند؟ چرا ایرانی کینه نستاند، خون بیهوده بر زمین نریخت؟ چرا ایرانی هرگز آغازگر هیچ جنگی نشد؟ اینها پرسش‌هایی است که باید پاسخ داد و پاسخ در همون جان این تن است، این بدن است که بدن ایران است،
همون خاک و جنگل و کوه و دشت و جز اینها و هم زیبا، ولی جانش از تنش هم زیباتر است. ایران است و رستمش، ایران است و شاهنامش، ایران است و گیو و گودرز و بیژن و منیژش، ایران است و رودابش، زال و رودابش. اینا رو شما بگیرید، از ایران هیچ بر جای نمیمونه، هیچ ارزشی هم نخواهد داشت جز همان تن لاشه. هر چه زودتر باید او را یا به خاک سپرد یا باید سوزاندش. چرا؟ چون میگندد، خواهد گندید. ولی آنچه که نمیگذارد که این تن بگندد همان فرهنگ ورجاوند بنیاد اوست، هستی شناسی اوست، بینش اوست. نگاه این فرهنگ است به آسمان، به زمین، به آب و خاک و گیاه و جانور، به پیوند خود با آب و خاک و گیاه و جانور. در هیچ کجای جهان، در هیچ فرهنگی شما این همه ارزش برای داده های هستی نمیابید. ببینید در دستگاه یزدانشناسی ایرانیان این همه ایزدان بلندپایه که ساخته شدند از ذهن و اندیشه ایرانی برای پاسداشت این باشندگان زمینی، آب، خاک، آتش، هوا، هر یک از آنها دارای ایزدی شدند، ایزد پاسدار. و چه ایزدان بلندپایه، ایزد بانو اردویسار آناهیتا که نگهبان آب هاست. خب در چنین بینشی شما هنگامی که بدانید که ایزد بانوی بلند پایگاهی مانند ایزد بانو اردویسار آناهیتا آبها را پاسداری می کند، شما آب را آلوده نمی کنید، شما آب را به هرز نمی دهید، به آب بها خواهید داد، چنان که کردیم در گذشته های دور و نزدیک. همین گونه پاسداری از خاک، پاسداری از جان، تقدس جان در فرهنگ ایران از این روح هست که و گرامی داشت زن، گرامی داشت ارزش های هستی، همه اینها رو در کرانه های گوناگون فرهنگ ایران با آسانی پیدا می کنید و سراندیشی همه اینها برمیگردد به داستان آفرینش ایران. ولی پرسشی پرسیدید که چگونه شد که من برانگیخته شدم. همینجا بگویم که پروفسور نوذری گرامی، من دانش آموخته هیچ دانشگاهی نیستم، اندوهمندانه این رو میگویم. در روزگار نوجوانی و جوانی من این شانس رو پیدا نکردم که بتوانم به کانونهای دانشیک بروم و آنگونه که دلم میخواست دانش بیاندوزم. ولی اونچه که سپهر با من کرد، از کودکی من در کلاس سوم چهارم بود که روی به کتاب خواندن آوردم و کتاب‌هایی رو خواندم که اگر خودم در اون زمان پدر چنین فرزندی می بودم که من بودم، پروانه خواندن اون کتاب‌ها رو به این کودک 10 ساله، 11 ساله، 12 ساله نمیدادم. من در اون زمان رمان‌های بزرگ جهان رو خواندم، مانند بینوایان ویکتور هوگو، جنگ و صلح تولستوی و بسیاری از نوشته‌های کنان جهان آن روز رو خواندم و از اونجایی که یادویر خوبی هم داشتم در ذهن من ماند. کتاب بینوایانی رو که من در 11 سالگی خواندم، اکنون اگر شما باز کنید کتاب در دست شما، من از حرص برای شما میخوانم. برای نمونه در جایی به نام قلبی زیر یک سنگ، ماریوس پکوزت می نویسد که عشق درود فرشتگان است به کواکب، دو به دو، پهلو به پهلو، در یک قبر کنار هم خفتن و سر انگشت یکدیگر را به نرمی نوازش دادن، این برای ابدیت من کافی است. و باز در جای دیگری می نویسد کسی را که دوست می داریم خدای زمینی ما می شود. شک نیست که خدا هم به این خدای زمینی حسد می ورزید اگر خود بیچون و چرا جهان را برای جان، جان را به خاطر عشق و عشق را به خاطر خود نیافرید. اینها از سن 11 سالگی در ذهن کودکانه من ماندن، اگرچه خواندن اون کتاب ها برای کودکی به اون سن و سال برازنده و شایسته نبود، ولی در خانواده من کسی نبود که من رو باز بدارد یا بداند که کودکی در اون سن و سال به چه چیز نیاز دارد یا نیاز ندارد. ولی به هر روی من در چنین خانواده‌ای باریدم. پدرم راننده کامیون بود
کامیون داشت از آن خودش و میراندش. کمتر در خانه بود. مادرم زن بسیار نیرومندی بود، اگرچه توان خواندن و نوشتن نداشت، ولی بسیار دوست می داشت که من برای اون کتاب بخونم. و چون توان خریدن کتاب هم نداشتیم، خوشبختانه در شهر همدان که من در اونجا زائیده شدم و بالیدم، یک کتاب فروشی بود که یک جوان بسیار بسیار خجسته‌ای کاری کرد که کتاب رو اجاره هم میداد. ماهانه 2 تومن ما پرداخت میکردیم و کتاب میبردیم، میخواندیم، برمیگردوندیم، کتاب دیگری میبردیم. این شانسی شد برای من که من همواره درود فرستادم به اون جوان که اون کتابخانه رو پدید آورد برای ما بچه‌هایی که تنگ دست بودیم، دسترسی نداشتیم، نمیتوانستیم کتاب بخریم، ولی این راه رو برای کودکانی مانند ما یا نوجوانانی مانند ما گشود. از همون زمان من اندک خب آغاز کردم با رمان‌های بزرگ، سپس اندک رسیدم به اندیشه‌های فلسفی افلاطون و از ایران هیچ نمی‌دانستم، هیچ دلبستگی ویژه‌ای هم نداشتم، جز اینکه پدرم با اینکه دانش بسنده نداشت، پدرم آدم دانش آموخته نبود، همچنان که خود من هم دانش آموخته نبودم، ولی در روزگار کودکی نشان میداد مهری رو که داشت به ایران و این رو به من می سپرد به گونه ای ناخواسته، ناخودآگاه. برای نمونه یک یادواری رو برای شما بگم. روزی من شاید در همون سن 10-11 سالگی بودم، همراه با پدرم خیلی نگاه میکرد به شیوه راه رفتن من. اگه اندکی شلخته راه میرفتم مرا مینکوهید، میگفت مانند مرد راه برو، این چه شلختگی است، چرا اینجوری گام بر می‌داری؟ دوست داشت که من مانند سربازان گام بردارم. من خب ناگزیر این کارو میکردم، بسیار میکوشیدم که همواره درست بایستم، خبردار باشم، حالا چرا شور نمیدارم. ولی انگاری که پدرم یک دلبستگی داشت به اون نیروهای رزمی ایران و بسیار گرامی می‌داشت. با اینکه گفتم دانش آموخته نبود در هیچ دبستانی یا دبیرستانی یا دانشگاهی، ولی دانسته بود که اون نیروهای رزمی ایران را چگونه پاس داشتن در گذرگاه تاریخ، اینها رو بسیار ارج می‌گذاشت. یک روز که با هم گذر می‌کردیم، از روبرو یک سرهنگ ارتش با اون جامعه ارتشی خودش و همسرش و کودکانش هم باش داشتن از روبرو می‌آمدن. پدر من به گونی از کنار این سرهنگ گذشت انگاری که یک سرباز از کنار یک فرمانده خودش می‌گذرد، با چنین گرامی داشته بسیار. پس از اینکه گذشتیم، پدرم رو کرد به من، گفت دیدی من چه کردم؟ گفتم بله، ولی نفهمیدم برای چه شما این کار کردید. گفت خواستم تو بدانی این جامعه رو دیدی بر تن این مرد؟ این جامعه رزمی است که اینها کشور تو را، خانواده تو را، سرزمین تو را پاس می‌دارن از گزند دشمنان. هر کجا که این جامعه را دیدی، حتی اگر روی یک چوب آویخته بود و رفته بود خودش در کنار رودی سر و دست و صورت بشوید و این کت رو آویزان کرده است بر اون چوب، تو باید همین گونه رفتار کنی در کنار آن جامعه که من کردم با این مرد. این نشان میداد اون مهر ویژه‌ای یا گرامی داشت ویژه‌ای که پدرم داشت نسبت به اون نیروهای رزمی که ایران رو از گزند دشمنان پاس می‌داشتن. خب من اینها رو اندک در خودم فرو بردم و در سن 14-15 سالگی من با شاهنامه آشنا شدم و بسیار غریبانه، چرا که من بارها گفتم در اون روزگار رویکرد به شاهنامه نشان دبنگی بود، یعنی میبایست نشان بدهی انگاری که بازوغال بر پیشانی خود نوشته باشی که من دبنگم، من نادانم که برای سراغ شاهنامه، چرا که در اون همبودگاه جوانان و نوجوانان آن روز که من بودم مایه سربلندی نبود. مایه سربلندی پرداختن به فرض کن داستایوفسکی بود یا نمیدونم چخوف بود یا ماکسیم گورکی یا مارتین و جز اینها. و اگر میخواستی دلیری کنی به سراغ شاهنامه بروی و داستانهای ایرانی، انگاری که واپس رفتی، انگاری که کندذهنی خود را به نمایش گذاشتی. ولی من به هر روی با دلیری که داشتم گذشتم، بی پروا
رفتم دنبال شاهنامه، با اینکه نمیفهمیدم، با اینکه آنچه را که میخواندم نمیدانستم، ولی میدانستم که نمیدانم. میدانستم که در اینجا گنجینه‌ای هست که من نمیتوانم بلندش را بفهمم و اندک اندک باید بکوشم تا بیشتر بفهمم. از این رو هست که شاهنامه به دستان من چسبید، از دستان من جدا نشد. یعنی در زندگی من هرگز از همون سنین 14-15 سالگی تا به امروز شاهنامه از من جدا نشد. انگاری که کتاب دعای مسلمانان یا مسیحیان که همواره با خود دارند که آنها را از گزند باد و باران روزگار در پناه بدارد، من هم پناه بردم به شاهنامه، چون میدانستم که اگر پناهی هست در همین جاست، نه در جایی دیگر. و از اونجایی که هیچ پایبندی ویژه‌ای به هیچ دینی، با اینکه در یک خانواده مسیحی زاده شده بودم، ولی نه پدرم و نه مادرم هیچ کدام آن پایورزی‌های دینی را نداشتن و من آزاد بار آمدم و در این آزادگی از سن 11 سالگی رفتم به پژوهش در دینها. خب مسیحیت رو تا آنجا که در توانم بود، تورات در خانه داشتیم، همه را خواندم. در سن 18 سالگی رفتم به دبستانی که یا مکتبی که پدر ابوالحسن بنی صدر، آیت الله بنی صدر در همدان به نام مکتب اسلام گذاشته بود، در آنجا نام‌نویسی کردم. در دبستانی که ایشون بنیاد گذاشته بود دوره اسلام شناسی رو گذراندم. نخستین قرآن به زبان فارسی رو از دستان آیت الله بنی صدر امام جمعه همدان دریافت کردم و در 22 سالگی رفتم به سراغ آیین بهائیگری. در اونجا پژوهش‌های بسیار فراختمن انجام دادم و آنچه را که میبایست میدانستم در زمینه دین‌های ابراهیمی همه را دانستم و همکنون هم پیرامون من پر است از تورات و قرآن و انجیل و نامه‌های دیگر دینی. چرا اینها رو میخوانم و بهشون بها میدهم؟ از دیدگاه دانشیک که با نگاه به تاریکی ها میتوان ارج روشنایی ها شناخت. با نگاه کردن با اون سراندیشه های تباه کننده دین های ابراهیمی و هنگامی که برمیگردی به فرهنگ ایران اینها رو به همسنجی میگذاری، میدانی که چه بیدادی است یا چه دادی است، چه ناهمسانی است میان این دو جهان بینی، این دو سراندیشه دین‌های ابراهیمی و اندیشه‌های ایرانی. همین نکته همینجاست. می‌خوام این دقیقاً این نکته رو کی شما متوجه شدین؟ شاید در سنین 23-24 سالگی. یعنی رویکرد من در جستجوی یک به گفته تازیگویان در جستجوی یک حقیقت بودم. و چرا این گونه شد؟ این رو هم بگویم، نه اینکه من یک برجستگی ویژه‌ای داشته باشم که من ناخودآگاه راه افتادم با چراغ دنبال راستی، نه این گونه نبود. من در سن 11 سالگی که در دبستان الوند در همدان درس می‌خواندم، در اون دبستان که وابسته به کلیسای پروتستانیسم بود، آمریکایی‌ها اون دبستان رو از خود بر جای گذاشتن پس از جنگ دوم جهانی و رفتند. در زمین اون دبستان یک کلیسای ساخته بود و ما بچه مسیحا رو روزهای یک شنبه می بردن به اون کلیسا آموزش دینی می دادن. من در سن 11 سالگی در پی پرسش‌های پیگیر که داشتم از کشیش، که کشیش هم یک ایرانی آمریکایی بود، از آمریکا به تازگی آمده بود، مرد بسیار بسیار بدگوهری بود این کشیش. در پی پرسش‌های من رو از کلاس بیرون انداخت و با خواری آنچنان دشنامگونه من رو از کلاس بیرون انداخت که کینه او در اون روان کودکانه من نشست. نه تنها از خود او که کشیش بود، بلکه از خدای او، از دینی که او آن را نمایندگی میکرد. آنچنان دچار کینه شدم که گفتم من باید بگردم این خدای دیوخو که تنها به گناه پرسیدن میتواند کودکی را این گونه به خواری با لگد از کلاس بیرون بیندازد، من باید بشناسم این کیست، این چیست. در تنهایی خودم
خوشبختانه در خانه تورات داشتیم. پدرم با اینکه دانش آموخته نبود ولی دوست داشت تورات رو نه از روی ایمان نه از روی دین، شاید برای اینکه از داستانهاش لذت می‌برد. هم فارسی رو داشت در خانه هم زبان آشوری که من اون تورات زبان آشوری پدرم رو هنوز با خودم دارم و حتی اون پارسیش رو هم با خودم دارم، با اینکه شیرازی کتاب به هم ریخته است. من آغاز کردم به خواندن کتاب. هرچی بیشتر خواندم بیشتر دچار دلاشوبه شدم و زردابم رو بالا آوردم. اینجا بود که گفتم خب اینجا که نیست. در اینجا من پیدا نکردم اون گوهر، اون سرشت پاکیزی که میتوان به او پناه برد، میتوان با او رو پوشید، میتوان او رو نوشید، میتوان او رو خورد، میتوان با او خوابید، میتوان او رو بوسید. اینجا که نیست، پیدا نشد. حالا بریم سراغ اسلام. شاید اینجا باشه. من چه میدونم؟ شاید این دوستان من که میگن آقا اسلام دین رحمت است و دین فلان است و اینها، شاید راست میگن. اینجا بود که رفتم در 18 سالگی در جستجوی اون گوهر راستی، اون گوهر شیرین هستی بخش که این رو میخواهم پیدایش کنم، میخواهم با او یگانه بشوم، میخواهم او رو در آغوشش بگیرم، میخواهم لبانش رو بوسه باران کنم. کجاست؟ رفتم و در دبستان یا مکتب آیت الله بنی صدر، پدر ابوالحسن بنی صدر، نام‌نویسی کردم و بسیار هم شکوفیدم، چرا که با آغوش باز پذیرفته شدم که یک بچه مسیحی آمده است میخواهد اسلام بیاموزد. خب خیلی هم آموختم. من حتی در سن 30 سالگی، همینجا بگویم، من در سن 30 سالگی یک زمستان رو در خانه آیت الله مرعشی گذراندم در خراسان، در مشهد، در جستجوی راستینگی ها. میخواستم به راستی بدانم اگر چیزکی هست، خب چرا من ندارم، چرا از او بی بهره بمانم؟ اگر چیزکی از دانش در من هست درباره دینهای ابراهیمی که گمان نمی کنم در میان همسن و سالهای من کسی بیش از من اینها را پژوهیده باشد، هم قرآن را، هم تورات را، هم انجیل را، هم آیین بهایی را، من همه را با مهر، با یک دلبستگی جستجوگرانه، نه از روی کین و نه از روی مهر، تنها برای دانستن رفتم، همه را پژوهیدم و از همه‌شان دچار دلاشوبه و بیزاری شدم و زردابم را بالا، چرا که هیچ گوهری از راستی در میان هیچ یک از این دینهای ابراهیمی نیافتم. ولی هنگامی که شاید از روی برخورد در همون سنین 27 سالگی من با اوستا آشنا شدم از راه برگردانهای زنده یاد ابراهیم پورداوود. نخستین بار من با اوستا که آشنا شدم و برانگیخته شدم که داستانهای ایرانی را بخوانم، دینکرد و بندهش و دیگری رو، و دیدم اینجا اصلا رنگ و بوی دیگری داره. داستان آفرینش ایرانی آنچنان من رو با خودش گرفت، نه از روی باور. من این رو در نشست با افشین گرامی بارها در بخشای خدای نامه گفتم. ایرانیان خدایی برای خودشان ساختند، یعنی خدای ایرانی، اهورامزدای ایرانی، ایران را نیافرید، مردم ایران را نیافرید، فرهنگ ایران را نیافرید. ایرانیان بودند که در هستی شناسی خود یک باشنده خوشبو به نام اهورامزدا، یک باشنده نیک، یک آفریدگار نیک سرشت به نام مزدا اهورا برای خود آفریدند و این رو در اون داستانهای آفرینش به گونه ای، پروفسور نوذری گرامی، به گونه ای این را سامان بخشیدند که شگفت‌انگیز است. من بارها و بارها حتی از روی ذوق گریستم در تنهایی خودم. گریم گرفته است که از روی شوق، نه از روی اندوه، گریه شوق که این مردم، این نیاکان ما چندین هزار سال پیش از کجا میتوانستن چنین بیاندیشن که برای خدا نخست تن آفریدن، که خدا یا هرمس یا اهورامزدا از تن خیش آفریدگان را بیافرید. خب یعنی چه از تن خیش؟ یعنی تن داشت، پیکر داشت. و این پیکر کجاست؟ من میخواهم ببینم این پیکر را، میخواهم ببوسمش، میخواهم ببویمش، این خدای دوست داشتنی را.
میگوید میخوای ببینی؟ خب ببین. این گل، آن گیاه، این الاغ، آن اسب، آن آهو بچه، این خیزابه دریا، این مهتاب، اینها همه اندامهای خدایند، تن خدایند. ببین چه زیباست. و سپس در این هستی شناسی به من این آزادی میدهد، به من این سربلندی و این بالایش به من میدهد که خودم را همتای خدا بدانم. چرا؟ که من هم تکیه از خدایم و پس من هم خدایم. من بنده خدا نیستم. من برای بودن با خدا هیچ نیازی ندارم که پیشانی بر خاک بسایم، زانو بر زمین بزنم، زانوسای یک باشنده نیست در جهان بشم. درست. من هست که پیرامون خود را بنگرم، همسرم را، فرزندانم را، خانه ام را، همین صندلی که رویش نشستم را، همه اینها خدایانم. همه تکه هایی از اندام های زیبای گیتی هستند. من این را از فرهنگ ایران آموختم و چه زیباست. پرسش دیگری اگر بله پرسش که می‌خواستم دکتر جان، شما به هر حال تو کشورهای مختلف رفتین و تا حدودی هم آشنا شدین با فرهنگ کشورهای مختلف. کشورهای زیادی شما سفر کردین و تجربه میگم حتی تقریبا زندگی کردن هم داشتین تا حدودی، تا اونجا که من متوجه شدم. شما چی دیدین؟ واقعا تفاوتی هست؟ مثلا فرهنگ ایران یه ویژگی خاصی داره به نظر شما؟ فرهنگ که هومر داره راجع بهش صحبت میکنه و خودتون اگه پرسشی دارین از هومر گوش میکنین به صحبت شما. چشم. ببینید، فرهنگ یک حادثه نیست، یعنی جریان یک روز و یک هفته و یک سال نیست. و زمانی که شما به فرهنگ ایران نگاه میکنید به گونه‌ای که به چه زیبایی هومر اونها رو توضیح داد، باستی که سری بزنید به جغرافیای ایران، نه تنها تاریخ ایران. و اگر شما سری بزنید به جغرافیای ایران در 20,000 سال پیش، در 30,000 سال پیش، در زمانی که ما شاهد عصر یخبندان هستیم، بدون تردید به ویژه در نیمکره شمالی، این سرزمین از یک آب و هوای استثنایی برخوردار هست و شما مردمی رو دارید که در این سرزمین خوش آب و هوا شروع به کوچندگی می کنند. سالیان سال بعد هست که به نواحی شمال یا اروپا سفر می کنند. در هم رفتن، کوچندگی، هوای همدیگر رو داشتن، همپیمانی و هماوایی. اینجاست که این زبان اختراع میشه، این زبان به دنیا میاد و قدرتمندتر و قدرتمندتر میشه. من ارادت زیادی دارم به کشور تایوان و سالیان سال هست که در اونجا فعالیت میکنم. چقدر که زیباست فرهنگ اونها. میدونید که مدتی هم در فرانسه و بلژیک زندگی کردم. چقدر که فرهنگ اونها زیباست، زبان اونها قدرتمند هست. اما فرهنگ و زبان ایران و زبانهای ایران متفاوت هستند. یعنی شما شبیه به اون رو، نظیر به اون رو در هیچ جای پیدا نمی کنید. و به راستی مهد علم هست و مهد عشق هست. و بسیار از فرهیختگان اروپا، به ویژه فرانسوی حتی، بارها گفتند که شاید زبان پارسی قدرتمندترین زبان دنیاست. و ما خوشبختانه هنوز هم میتونیم با شاهنامه ایجاد ارتباط کنیم. شما نگاه کنید هومر در همدان، یک کودک، یک بچه واقعا پیوندی ایجاد میکنه با شاهنامه. و دلیلش هم این هست که واقعا بارها گفتم شاهنامه نبرد و جنگ و ستیز نیست. بخش کوچکی از شاهنامه به نبرد اختصاص پیدا کرده. گفتگوست و شما به این گفتگوها گوش میکنید. انتخاب با شماست. اندیشه سنجشگر، ایران ما مهد اندیشه سنجشگر میشه و نخستین گام در اندیشه سنجشگر جرأت کردن است. جرأت کنید و همه چیز رو به چالش بکشید. و هومر در خردسالی جرأت میکنه و همه چیز رو به چالش میکشه، حتی دین خانوادگی خودش رو. و بعد سری میزنه به همسایه رو به چالش میکشه. سری میزنه به آیت الله بنی صدر، او رو به چالش میکشه. سفری به خراسان، اونها رو به چالش کشیدن. و بعد شما خودت رو در معرض افکار گوناگون قرار میدید. گام دوم در اندیشه سنجشگر و دقیقاً کاری که هومر کرد، در معرض شاهنامه قرار گرفتن، در معرض اوستا
قرار گرفتن در معرض ادیان ابراهیمی. و بعد این خود شما هستید که تصمیم میگیرید که من هم کسی هستم. و واقعا هومر به این واقعیت، به این حقیقت بزرگ هم دست پیدا کرده که من هم کسی هستم. اما در ایران ما، در سرزمین ما، برای صدها به ما یاد دادند که نه، تو هیچی نیستی. به همین دلیل یک آموزگار جرأت میکنه تا دست خودش رو روی هومر بلند کنه. عادی است، چیز غیر عادی نیست و مرتب اتفاق میافتاده. پرسشگری ممنوع بوده، شما حق پرسشگری رو نداشتید. اینجاست که واقعا شما میبینید که چرا اینقدر هومر گرامی است در نزد ایرانیان. باور کنید من بارها این اتفاق واسه من افتاده که تا جایی صحبتی از هومر کردم اصلا چقدر که همه دگرگون شدن، به چه زیبایی از او یاد کردن. آخرین بار همین چند روز پیش یکی از دوستانم بودم، فرخ در ساندیگو، چقدر که از شما تعریف کرد و به من گفتش که ای کاش یک برنامه با هم داشتید. گفتم اتفاقا هفته آینده یک برنامه با هم خواهیم داشت و به راستی باز هم بگم که چه افتخار بزرگی هست در خدمت هومر بودن. اما برگردیم به اون جغرافیای ایران. ببینید اینها رو نباید دست کم گرفت. برای نمونه کویرهای ما پر دریاچه بودن، دریاچه‌های آب شیرین، رودهای ما، رودخانه‌های ما. بنابراین مهم هست که ما با علم مدرن، با دانش مدرن، با علم ژنتیک، با ایزوتوپ ها، میدانهای مغناطیسی سری بزنیم به ایران خودمون. و ما این کارو کردیم. دانشمندان اروپایی به ویژه این کارو کردن و دانشمندان ایرانی هم چه نقش بزرگی داشتن در این کار و سری زدن به آب و خاک ایران، به اقلیم ایران، به آب و هوای ایران. در اون زمان، در 40,000 سال پیش، در 80,000 سال پیش، چرا پناهگاه‌های زاگرس حیات میدن به این زبان نیرومند؟ چون شما هم مواد غذایی در اختیار دارید، هم این پناهگاه‌های زاگرس باعث میشن که شما امنیت رو داشته باشید، از اون بالا اون دشت رو زیر نظر دارید. هم به آتش دست پیدا کردن، آتش رو مهار کردن. حالا شبنگام هست، در این پناهگاه‌ها نشستند، مانند پناهگاه بتخانه، مانند پناهگاه کلدر. اینها سرشناسا هستند. 200 تا 300 متر جناب هومر ژرفای اونهاست، بلندای اونها 10 تا 20 متر، هنوز هم پابرجا هستن. اینها دور هم نشستن، گذشتگان ما انگشت شمار هستن، آتش رو مهار کردن، آتش به اونها گرما و امنیت رو داد، دست همدیگر رو گرفتن و در این دست همدیگر رو گرفتن هاست که به این فرهنگ حیات میدن، به این زبان حیات میدن، زبانی که حاضر نیست بمیره. حالا اگر شما سری بزنید به کشورهای آسیایی به ویژه، من این رو اونجا هم دیدم چه اصرار زیادی هست که با گذشته خودشون آشنا بشن. این رو من در مراکش هم دیدم که چه اصراری هست. واقعا اینجا باسی تبریک گفت به پادشاه مراکش که ایجاد ارتباط کنه دوباره با آمازیغ‌ها که برمیگردن به 30 تا 40,000 سال پیش در نواحی شمال آفریقا، از جمله در مراکش، و این زبان رو دوباره زنده کنند. و چقدر مهم هست که ما با تاریخ میهن خودمون، با زبان میهن خودمون آشنا بشیم تا ببینیم که چه زحمات زیادی برای ساختن اون کشیده شده. حالا شما میرید که مرگ این زبان رو ببینید. دشمن به ایران حمله کرده، آدمی پیدا میشه مانند یعقوب لیث صفاری. دشمن پیدا شده میره تا این زبان رو از بین ببره. آدمی پیدا میشه مانند فردوسی. یعنی اگر ما اینها رو نداشتیم برباد رفته بودیم. و چرا حمله میشه به فرهنگ ایران و به زبان ایران؟ چون بیگانگان صده هاست که به ارزش میهن ما پی بردن. ارزش میهن ما تنها در نفت و گاز و تنگه هرمز نیست. ارزش میهن ما در گنجینه فرهنگی و انسانی اون هست. و چرا این مهم هست؟ چون زمانی که این فرهنگ دست به دست هم بده در سرزمین های ایران، اون چه که ما به اون میگیم ایران بزرگ، موجی ایجاد خواهد کرد که این موج حتی به اروپا خواهد رسید، دنیا رو تکون میده. یادتون باشه که همین 2 سال پیش دختران ایران به راستی دنیا رو تکون دادن. این رو هیچ کس نمیتونه رد کنه. دختران ایران به راستی دنیا رو تکون دادن. یعنی شما در دختران ایران همون زنانی رو دیدید، همون دخترانی رو دیدید که هومر اونها رو به ما معرفی کرد. به لطف شاهنامه، رودابه، سیندخت، پوران، تهمینه، ما اینها رو همه رو از هومر داریم. واقعا هومر هست که دوباره ما رو با اونها آشنا کرد. هومر هست که واقعا به ما یاد داد که پیروزی ما در گروی آشنایی با تاریخ و فرهنگ ایران هست.
آشنایی با فردوسی است. ما دیگه قرار نیست با رباعیات خیام فال بگیریم و مست کنیم. ما قرار نیست با حافظ فال بگیریم و با رباعیات خیام، اشتباه کردم، با رباعیات خیام مست کنیم، تکیلا بزنیم. نه، ما قرار هست که به لطف علم مدرن و با پل زدن با تاریخ و فرهنگ ایران خودمون رو دوباره آزاد کنیم و آباد. و امیدوار هستم که به لطف هومر سایه او بر سر همه ما باشه تا بتونیم به لطف هومر بیش از پیش با فرهنگ ایران آشنا بشیم. پیروزی به راستی دم دست ماست. از اردنگی هم نزدیکتر هومر گرامی. با یک فوت ملی، باور کنید اینها برباد خواهند رفت. با یک فوت ملی امروز ایران دارای میلیون ها نوجوان و جوان هست که نظیرش رو در هیچ کشوری نمیبینید. ژاپن با کهنسالی در ستیز هست، ایتالیا همینطور، سوئیس همینطور، آلمان همینطور، فرانسه همینطور. اما ایران نه. ایران پر نوجوان و جوان هست و این نوجوان ها و جوان ها به ویژه به لطف همت پدر و مادرهای خودشون حتی، اما به مراتب بیش از اونها، عاشق تاریخ ایران شدن، عاشق شاهنامه شدن، عاشق فردوسی شدن و عاشق علم مدرن. و در این مورد هیچ کسی واقعا هیچ منتی بر سر اونها نداره. به لطف اینترنت، یعنی رفتن سراغ این تلفن‌های خودشون و عین هومر جرأت کردن و همه چیز رو به چالش کشیدن. ملای محل رو به چالش کشیدن، همسایه رو به چالش کشیدن، پدر و مادر رو به چالش کشیدن و بعد سر زدن به آدم‌های گوناگون. و این آدم‌های گوناگون هومر رو هم پیدا کردن. و میخوام به هومر بگم که به راستی یک جایگاه فوق‌العاده شما دارید در قلب میلیون‌ها ایرانی. باور کنید کمتر کسی است که با شما آشنا نباشه، حداقل اونهایی که سرشون به تنشون میارزه. باور کنید. و چقدر که جوانان ایران به شما علاقه‌مند شدن، که چقدر شما ما رو واقعا به درستی آشنا کردید با تاریخ درخشان ایران. من همین رو فقط میخواستم بگم که واقعا این همه برمیگرده به اون جغرافیای ایران، آب و هوای دلپذیر ایران که نظیرش رو در نیمکره شمالی شما نمیبینید. با این تمام کنم که چرا مهم هست آشنایی با علم مدرن و به لطف اون پل زدن به گذشته. چون شما اگر ایران رو با همین جغرافیا دنبال بکنید سرتون به سنگ میخوره. جغرافیا و آب و هوا مرتب در حال تطور و دگرگونی است. ما داره چندین عصر یخبندان بودیم. ما حدود 12,000 سال هست که از آخرین عصر یخبندان خارج شد. ممنون هستم. بله، خواهش می‌کنم. من یه سوالی حالا در حضور هومر رو می‌خوام از شما بپرسم. چقدر این فرهنگ ایران با علم مدرن منطبقه؟ مثلا همین داستان‌های آفرینش و اینجور چیزا، خب مقایسه می‌کنیم با داستان‌های ابراهیمی، خب اینا اصلا در حقیقت علم مدرن رد می‌کنه این داستان آفرینش ابراهیمی رو. ولی خب اون قضیه که من مثلا خودم از توی شاهنامه دیدم، نوعی که بیان میشه که چجوری این جهان به وجود میاد و چجوری اول آتش میاد، بعد آب میاد، بعد گیاه میاد، بعد جانور میاد و بعدم انسان. خب حداقل یه توالی درستی داره به نظر من. شما چطور فکر میکنید به عنوان یه دانشمند؟ ما بگین که چقدر این فرهنگ ایران با علم مدرن منطبقه یا اینکه جلوی علم مدرن رو میگیره؟ نه هست. به خاطر اینکه اول به راستی روی لایسیته سوار شده. لایسیته یعنی چی؟ یعنی به من چگونه اندیشیدن رو یاد بدید، نه چی اندیشیدن. بذارید خودم فکر کنم، بذارید خودم تصمیم بگیرم. ببینید شما رو تشویق میکنه به احترام به طبیعت. و طبیعت یعنی چی؟ هومر بارها توضیح دادم. حتی یک مورچه، همین میازار موری که دانه کش است، که او نیز جان دارد و جان شیرین خش است. اصلا شما واقعا کجا یک همچین چیزی رو پیدا میکنید؟ و باور کنید هومر گرامی، من نخستین بار سنم پایین بود، با مادر بزرگم رفته بودیم سعدی یا حافظ، این رو اونجا شنیدم و همون خردسالی آویزه گوشم شد که مبادا زیر پای خودم مورچه‌ای رو، عنکبوتی رو، حشری رو زیر پای خودم له کنم. یعنی به این اندازه این فرهنگ قدرتمند هست. در پاسخ به پرسش شما افشین گرامی، یعنی این فرهنگ دقیقاً منطبق هست با علم مدرن. اون چیزی که ما تازه یاد گرفتیم در اهمیت پرسشگری، در اهمیت این که همه ما باستی متفاوت فکر کنیم، مانند طبیعت دارای دایورسیتی است، گوناگونی است. ما هم داستی دایورسیتی داشته باشیم، گوناگونی داشته باشیم. اما یادمون باشه که فرهنگ دستبار علم هست
عصای دست دانش هست. اینه که فرهنگ ایران رو زیبا میکنه. یعنی داره به شما میگه من عصای دست شما هستم، راه رفتن با خود شماست. من عصای دست این علم شما هستم، بایستی برید به دنبال دانش. چقدر که از دانش صحبت میشه، از خردورزی، از خردمندی چقدر صحبت میشه و چقدر که قهرمانان بزرگ ما اشتباه میکنند. یعنی اشتباه هم اشکال نداره، اینه که فوق‌العاده است، اینه که زیباست. شما نگاه کنید همین داستان رستم و سهراب. رستم بزرگترین قهرمان ما که دیگه ما عاشق اون هستیم، از اون بزرگتر نداریم. ببینید چگونه خنجر رو در قلب فرزند خودش میزنه. یعنی شما اینا واقعا شاهکارهایی هست که نظیرش رو شما نمیبینید. یعنی داره به شما میگه که قهرمان شما اشتباه میکنه. اینه که من واقعا شیفته صحبت‌های هومر هستم و چقدر یاد میگیرم، چقدر مرتب اونها رو گوش میکنم. یعنی درست عین علم مدرن هست، شبیه لایسیته است، شبیه به همین تمام چیزهایی که ما یاد گرفتیم. اون چیزایی توی دانشگاه، اندیشه سنجشگر، critical thinking، که من هم کسی هستم، اما به لطف شاهنامه باستی این رو یاد گرفتیم که من هم پاره تن ایرانم. هومر جان شما سخن افشین جان دو سه نکته هست که بله. من یک اینها رو بله حتما نگاهی داشته باشیم. بله. از اینجا آغاز کنیم، از سخن خودتو که فرهنگ رو در برابر دانش گذاشتی که آیا با دانش رو سازگاری دارد یا ندارد، و بسیار پاسخ زیبایی شنیدم از پروفسور رضایی گرامی، خیلی زیبا بود که گفت فرهنگ عصای دست دانشه، فرهنگ دانش نیست. اینا رو باید از هم جدا کرد. ببینید فرهنگ به ما نمیگوید که آب چگونه ساخته شد، هوا چگونه ساخته شد. اینا رو به ما آموزش نمیداد. به ما آموزش میداد که از این هوا چگونه بهره برداری کنیم، ولی کاری ندارد به این که اون ماتک ها و سازندگان آب چه هستند. اینا رو دانش باید برای ما روشن کند، نه فرهنگ. یک نمونه برای شما بیاورم تا سخن روشن‌تر بشه. یکی دو نمونه خواهم آورد. یکی همین که پروفسور نظری گرامی اشاره کردن، میازار موری از زبان ایرج هست به سلم و تور، برادران خود هنگامی که دست به کشتن او میخواهند دراز کنند، به تور میگوید میازار موری که دانه کش است، که جان دارد و جان شیرین خوش است یا خوش است، هر دو درست. و من بیشتر هم گفتم که جان که مزه ندارد، اگر می شود جان من شیرین باشد، جان تو ترش باشد، جان اون دیگری شور باشد، جان که مزه ندارد. این شیرینی نشان چسبندگی است، نشان شیره داشتن است. کدام شیره؟ شیره ای که پیوند میدهد جان آدمی و جان همه زیستمندان را با خود جان بخش. حالا شما هر نامی میخواید روش بگذارید خداوند، بگذارید اهورامزدا، هرمزد، هر نامی. من میگویم هستی بخش، اون نیروی هستی بخش. جان هم پدید آمده است، همون جان بخش است، از هم جدایی نداره، پس مقدس می شود. تقدس جان در فرهنگ ایران هیچ کاری به دانش و به علم ندارد، یک فرهنگ است. به من و به تو میگوید که این جانور که میبینی، این سگ، این گربه، این پرنده، این کلاغ، این الاغ، این ماهی، هر چی که هست، همه زیستمندان دارای جان هستند و جان اینها چسبیده است به جان جانان، به جان خود اون هستی بخش. تو اگر این جان را بیازاری، جانان را آزرده ای. اگر ستم بورزی بر این مرغ، بر این خروس، بر این الاغ، بر این سگ، انگاری که خدا را آزرده ای. چرا؟ که جان این چسبیده است با شیره، همون شیرینی، چسبیده است به خود اون هستی بخش. یک نگاری داریم از سیمرغ و ایزد رام در یک سینی کنده‌کاری شده، گمان میکنم در یکی از موزه های روسیه باید باشد در پترزبورگ. گمان میکنم 100% نمیدانم، ولی گمان میکنم در موزه پترزبورگ است. یک سینی است با کنده‌کاری، سیمرغ را نشان میدهد، زن خدای ایرانی در کار زاییدن ایزد رام. ایزد بانو رام زاده شده است از زهدان سیمرغ
بیرون آمده است. دو زن خدا، یکی سیمرغ زن خدای خرد و دیگری رام زن خدای رامش و شادی. و این رام برهنه و رقصان دستفشان و پایکوبان از زهدان مادر بیرون می شود. از زهدان کدام مادر؟ سیمرغ، ایزدبانوی خرد و همه آگاهی زاده می شود. یک خوشه‌ای در دست اوست که سر خوشه چسبیده است به نوک به منقار سیمرغ و ته خوشه در دستان رام. این خوشه همون خوشه جان هاست، دانه دانه جان هاست، دانه های جان، از مورچه بگیرید تا پیل تا شیر و پلنگ و گوسپلنگ و همه دیگر زیستمندان و آدمی. این خوشه جان هاست. در دست کیست؟ یک سرش در دست ایزد، در نوک ایزدبانو سیمرغ، دیگری در دست ایزدبانو رام و این خوشه خوشه جان هاست. ببینید در این فرهنگ جان ورجاوند سپنتا مقدس شمرده می شود، به ما داده می شود. پس این در اینجا فرهنگ رو باید اندکی از دانش جدا کرد. همون گونه که فرهنگ رو نمیتوانیم با تاریخ این همان بداریم. بارها تو برنامه ها از من خورده گرفته شده است که اگر شما درست میگویید پس چرا در فلان زمان چنین شد چنان شد. ما از فرهنگ سخن میگوییم، نه از تاریخ. تاریخ میدان زوراوران زمانه است برای به دست گرفتن چوب دست فرمانروایی. تاریخ کاری ندارد به فرهنگ. البته خواه ناخواه سایه میپذیرد از فرهنگ، رنگ و بوی از فرهنگ میپذیرد، ولی تاریخ فرهنگ نیست. فرهنگ چیز دیگری است. فرهنگ اون پرتو اندیشه های هستی شناسانه یک مردمی است که در هزارهای زمان در یک زیستگاهی، در یک همبودگاهی با هم زیستند و با هم جهان رو به تصویر کشیدند. نکته دیگری در سخنان پروفسور نوذری بسیار گرامی بود، بسیار سخنان آموزنده که نگاه کردن به فرهنگ‌های مردم دیگر. و این بسیار بایسته است که ما اینها رو پیاپی بگوییم، چرا که اگر تنها سخن من گفته بشود که من ستایشگر فرهنگ ایران هستم، شاید اندکی به گمراهی کشیده بشویم و خود را برتر از دیگران بشماریم. و این برتر شماری به باور من بزرگترین لغزشی خواهد بود که میتواند ما را نابود کند. ما در سراسر شاهنامه هرگز به این نگرش خودستایی نرسیدیم و نخواهیم رسید. از همین روز که میبینیم بزرگترین پهلوانان ایران، یکی همین رستمی که پروفسور نوذری گرامی از اون نام برد که او نماد فرهنگ و تاریخ و نماد ملت ایران است، ولی ایرانی نیست، 100% ایرانی نیست. از سوی پدر ایرانی است، از سوی مادر برآمده از زهدام مهراب کابلی که هیچ از نوادگان ضحاک است. سیاوش پاکترین آدم، پاکترین مرد، پاکیزه ترین پهلوان از سوی مادر گرسیوزی است، تورانی است، از سوی پدر ایرانی است. همین گونه هستن بسیاری از دیگر بزرگان ایران، بسیاری از اندیشمندان ایران. یعنی چرا اینها رو، آیا خواستی در کار نبوده است؟ به باور من بوده است. یعنی فردوسی آگاهانه اینها رو، مهره ها رو در کنار یکدیگر چیده است تا به من و تو بگوید که این همه به خود نناز، گمان نبر که تو یگانه جهانی. نه، این گونه نیست. و من بسیار شادمانم که پروفسور نوذری، اگر من گهگاه دچار لغزش بشوم و یک سخنانی بگویم که شاید رنگ و بوی خود برتر بینی بدهند در جهان، ولی این گونه نیست. راستی این است که بسیاری از ملت‌های جهان کوشیدند هر یک فرهنگ‌های زیبایی بسازند، ولی چرا من دلباختگی ویژه دارم به فرهنگ ایران؟ بلکه در این فرهنگ آدمی جایگاه بسیار والایی پیدا می‌کند. یک نمونه به شما بگویم. در داستان آفرینش ایرانی، اینجا ببینید با دانش من کاری ندارم، اصلا کاری ندارم به اینکه از دیدگاه دانشیک که استاد ارجمند ما پروفسور نوذری همراه ما هستند چگونه نگاه خواهند کرد. من با این اصلا نگاهی ندارم، بها هم نمیدم. آنچه که بها دارد
آن سراندیشه نگاه به ارزش‌های گیتی است. میگوید اهورامزدا پیش از آفرینش گیتی شادی را آفرید و سپس پاسخ میدهد خودش بیدرنگ در همون جا از این رو شادی را آفرید که آفریدگان در شادی بایستند. ببینید چه اندازه زیباست. یعنی گرانیگاه جهان، گرانیگاه هستی، آماج هستی و هستی بخش چیست؟ رسیدن به خوان شادی. اصلا امروز که شاهنشاه داریوش هم می نویسد اهورامزدا خدای بزرگی است که این زمین آفرید، که آن آسمان آفرید، که مردم آفرید و شادی را برای مردم آفرید. این برداشت شاهنشاه داریوش از شادی را برای مردم آفرید برداشته شده از همون سرچشمه داستان آفرینش است که خود هرمز پیش از اینکه من را و تو را بیافریند و آسمان و زمین و پری آنها را بیافریند نخست شادی را بیافرید تا آفرینندگان که ما این به شادی درستیم. یعنی غم و اندوه دور باد از آدمی. برازنده آدمی، نه تنها برازنده آدمی بلکه برازنده آب و خاک و گیاه و جانور هم نیستند. ماه و خورشید و ستاره، آب، خیزابه، حباب، همه و همه باید به شادی درستند. این نگاه فرهنگ ایرانی است. نکته دیگری که همینجا خواستم اون رو هم در سخنان پروفسور نوذری بود که به زبان ایرانی و نامیرندگی این زبان اشاره کردن، این رو هم بگویم که ببینید همون گونه که اشاره کردم در بخش پیشین گفتم که فرهنگ و سرزمین تن و روانند، تن و جان. جان بدون تن در انگار هم نمی گنجد و تن بدون جان لاشی بیش نیست. اکنون در اینجا پیوند زبان و فرهنگ هم این همان است. فرهنگ یک می نابی است، بسیار بسیار خوش بو، بسیار نوشابه خوشگوار، ولی جامی دارد. شما این باده گرانبها که هر یک بطر از این باده رو اگر بخوای در بطری بکنی، فرهنگ رو میگویم یک بطر اون $10,000 میارزد یا بیشتر. هنگامی که میخواهیم بنوشیم در این همین بزمی که هستیم، 3 تن هستیم، یک بزم برپا ساختیم، یک می ناب بسیار گرانبها خریده ایم. ارمغان آورده از پروفسور نوذری گرامی یک بطری شراب $20,000. حالا میخواهیم در جام بریزیم بنوشیم. در کدام جام؟ کدام جام برازنده این می ناب گرانبهاست؟ آیا میرویم از آشپزخانه هر کاسه شکسته و ناشکسته و چرکین رو میآوریم این می گرانبها در اون میریزیم؟ نه. اینجا چه کار باید کرد؟ جام شاهنشهی. شما باید اگر نداری بیگناه کردی که یک بطر شراب رو خیلی $20,000. این رو که آوردی جام شاهنشهی میخواهد، جامی ساخته شده از کریستال، جامی ساخته شده از زرین، جام شاهنشهی که همواره فردوسی از آن یاد میکند. این می ناب رو، این می گرانبها رو در اون جام شاهنشهی میریزیم و با هم نوش جان میکنیم. حالا این جام چیست؟ زبان. این فرهنگ همان می ناب است. جامش چیست؟ زبان پارسی. حالا این زبان پارسی که همان جام شاهنشهی است، این را که نباید ترک داشته باشد، نباید آلوده باشد، نباید گرد گرفته باشد، نباید از نشانه های پیشین چیزی در او مانده باشد، همه پاکیزه، درخشان. یعنی چه؟ یعنی واژگان ترکی نباید داشته باشد، واژگان تازی، به ویژه واژگان تازی. من نمیفهمم مگر میشود گروهی تازیان بیاین به سرزمین ما یورش بیاورن، زنان و دختران و خوبچهر ما را در برابر دیدگان مردانشان دستیازی کنند، هزاران فرزند پدر ناشناخته بر جای بگذارند و زبانشان را سرریز کنند در زبان ما و ما بپذیریم. حالا اگر تنی چند از گویندگان ما، از نویسندگان ما، سخن پردازان بسیار خوش پرداز ما مانند حافظ و سعدی و مولوی و دیگری و دیگران اگر پذیرفتن، به من چه؟ من چرا باید بپذیرم؟ من نمیپذیرم. من راه پدرم میروم. کدام پدر؟ فردوسی گرامی. راه یعقوب لیث صفار میروم.
چرا؟ چون می باورم که این فرهنگ همون می ناب است و این می ناب به یک جام شاهنشاهی نیاز دارد. من می ناب گرانبها را در یک لیوان شکسته چرکین هرگز نمیریزم و نمی نوشم. چرا؟ این دشنام است به اون می ناب. من این چنین دشنامی نمیدهم. این چند نکته را خواستم پشتیبانی کنم از سخنان بسیار بسیار برجسته پروفسور نوذری گرامی. به هر حال ما از صحبت‌های شیرین شما خسته نمیشیم و فرصت برنامه تموم شده. میخواستم از هر دو بپرسم اگر صحبتی کلامی پایانی دارین. ما بیشتر میخواستیم از هومر گرامی قدردانی کنیم توی این برنامه. نمیدونم به اندازه کافی تونستیم اینو برسونیم یا اینکه خب رفتیم سراغ فرهنگ ایران دیگه. با هومر که میشینیم همین میشه دیگه، میریم سراغ تو فرهنگ، نمیتونیم بریم سراغ چیز دیگه حرف بزنیم. خب دکتر جان شما اگه صحبتی دارین راجع به خود هومر یا اینکه صحبتی کلا هست گوش میکنیم و بعد هم دیگه از حضور بینندگان مرخص میشه. ای کاش اونجا بودم میتونستم دست هومر رو ببوسم. سپاس. چقدر خوشحال هستم که امروز در خدمت شما بودم. حالا در آینده بیشتر واقعا در مورد آموخته‌های شما صحبت میکنید، به ویژه در مورد نژاد. شما افشین گرامی پرسید شاهنامه و علم مدرن. خاطرم از اینو سریع میگم، میدونم وقت برنامه تموم شده، که به من گفتن که نخیر فردوسی نژاد پرست بود و خیلی جالب هست ما هیچ وقت به این اندازه در ایران انجمن‌های شاهنامه خوانی نداشتیم و بخشی از اون رو مدیون هومر هستیم. این عشق به شاهنامه خونی رو در اونها زندگی کرده و جوانهای ایران اونها رو میچرخونن. و پهلوانی از ایران به نام پهلوان جاوید که صحبت‌های علمی من رو گوش میکرد، که من همیشه گفتم ما تنها یک نژاد داریم، همه ما ساپینس هستیم از لحاظ علمی. هومر ساپینس هست، شما ساپینس هست. یک نژاد در سرتاسر دنیا ما بیشتر نداریم. نژاد یک واژه علمی است، یک واژه سیاسی نیست، یک واژه علمی است. سوء استفاده میکنن از اون. آره گفتن که نخیر پس چطوره که فردوسی گفته ما نژادهای مختلف داریم؟ میگی نه نگاه کنید. و این پهلوان جاوید جوان به داد من رسید، گفتش که اگر شما خوب دقت بکنید در شاهنامه نژاد به معنای تبار هست. میگن این آدم خوش نژادی هست، نه اینکه یک نژاد دیگه داره، یعنی نتیجه فرهنگ اون آدم هست. و به قدری واقعا از این پهلوان من چیز یاد گرفتم و به خاطرم این میگم که واقعا آدم سیر نمیشه در کنار هومر بودن و اینکه با چه تسلط فوق‌العاده‌ای بدون اینکه واژه غریبه رو استفاده کنن با همه هممیهنانمون ایجاد ارتباط میکنن. اینجا میخوام جوانان ایران بدونن که اگر اشتباه نکنم تاکنون هومر 40,000 واژه فارسی رو ثبت کردند. حالا بیشتر در آینده در مورد اون صحبت میکنیم و دانشگاهی که هومر بنیانگذار اون هست. همین دیگه. ببخشید که یکم طولانی شد این آخر. نه استفاده میکنیم. شما هم صحبتاتون همیشه شیرین. بعد سپاسگزارم از این بزمی که شما دو دوست بسیار ارجمند من فراهم آوردید. در این بزم من به راستی می ناب نوشیدم، سرریز مهر شما رو به جای اون می ناب نوشیدم و جانم سیراب شد. سپاسگزارم از هر دوی شما. به همچنین و تا دیداری بعد. بدرود. در یک گرامی خیلی خیلی سپاسگزارم. بسیار سپاس. سپاس.